به عنوان یک زن میخوام بهتون بگم لازم نیست با هیچ کسی رقابت کنین. شما فقط لازم هر روز از خودتون بپرسین امروز چطوری میتونم زیباتر باشم؟ چطوری میتونم سالمتر و خوش‌اندام‌تر باشم؟ چطوری یک قدم به اعتماد به نفس بیشتر نزدیک بشم؟ چطوری آگاهتر با ارزشتر از دیروز باشم؟ چطوری بزنی تبدیل بشم که وقتی وارد هر جمعی میشه حضورش دیده بشه، نه چون جلب توجه میکنه، چون شخصیت متفاوت و خاصی داره. به عنوان یک زن انرژیت رو صرف این نکن که کی دربارت حرف زد، کی استوری تو دید، کی دعوتت نکرد، یا چرا فلانی اون رفتار رو باهات داشت، یا چرا توی فلان تولد و فلان عروسی همه دعوت بودن و من دعوت نشدم. یادت باشه زنی که روی رشد خودش تمرکز کرده وقتش رو صرف حاشیه‌ها نمیکنه، دنبال اینه که آیندهشو بسازه. هیچ کس یه شبه زن آلفا نمیشه. یه سری رفتارها هستن که باید از امروز شروعشون کنی و یه سری رفتارها هم هستن که باید برای